الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله و صحبه اجمعین. برادران و خواهران عزیز، چندین سوال‌های در پیش من هستند. الحال انشاءالله من به سوال‌های شما جواب می‌گردانم. سوالی که اینجا آمده است: استاد دست پسر بچه‌ام را دکترهای روس حلال کردند. آیا جایز است؟ آیا درست است؟ هیچی باکی نداره. مادام شما اگر در همون دولت‌های زندگی میکنین که خلاص از بگیم دکترهای مسلمان اگر به شرطی نباشند، همون حلال کردن دست بچه تو با دکترهای دیگر هم هیچی باکی نداره. اینه در بریدن همون پوست یگان شرط آمده است که حتما همین را باید مسلمان کنند. هر کسی که کند هیچی باکی نداره. درسته. آیا چیزی را که گم کنیم یا نیابیم بعدا گوییم که در راه خدا خیر باشد خیر می شود؟ البته خیر می شود. اگر شما یک چیزی را گم میکنین بعدا ناامید میشین، میگین خیر مقصد که دیگر به دست نمیاد، خیر کسی گرفته باشش بخشیدمش، یا خدای مهربان کسی گرفته باشد همون را از من خیر قبول کن، انشاءالله خیر میشه. برادر عزیز، خب بابا جان پدر و مادرم 30 سال با همدیگر زندگی کردن. 2 سال اخیر پدرم زن دوم گرفتن. معاملش با مادرم بد شد. او را سخنهای قبیح میگفت، تهمت‌های بسیار میکرد. مادرم با همه همین صبر میکرد و از پدرم باز بخشش میپرسید. پدرم گفت که با تو زندگی نمیکنم. به یگان سبب جواب مادر من داد. آیا مادرم در نزد خدا گناهکار است و حکم میگونم مردا در نزد خدا چی است؟ نه، مادر چرا گناهکاره؟ وقتی پدر زن دوم بگیره، مناسبت به زن یکم ویران کنه، با مادری باشه که برای از او یگان بخشش پرسه، با این مقصد بگه که من خط زندگی نمیکنم یا من ترا نمیبخشم، برای دنبال زن دومش، در اینجا خیلی مادر گناهکار میشه. البته گناهکار همون پدره. برای همین من بسیاری وقت میگم که مردهایی که دو زنگی کردن نمیتونین زور بیهوده نزنین. برای همین این دو زنگی کاری هر کس هم نیست. برادر عزیز، میگه کاری هر بز نیست خیرمن کوفتن. این کاری هر کس نیست برادر عزیز. برای همین این کار شما نکنید. ببینید زن میگیرین، علاقه با زن یکم تا مناسبتاتون رو ویران میکنین، طلاق میکنین، دیگه در بدر میشین، خاک بر سر میشین، دیگه به فرزنداتون ملال قهری میشین، بسیار فرزندا رو از حولی بیرون میکنین، به همون زناتون میبخشین. مقصد چی بدبختی ها رو به سرتون میارید. برای همین این مردا البته در پیش الله مهربان جواب میگن. فرزندا، برادر عزیز، هر کسی که همین خیلی معامله با زنهاشون میکنن بعد زن گرفتن، اینها یک مقصد یارن مردم گفتن در کار نیست یا مردم نیستن. برادر عزیز، اینا یک طایفه گناهگار عاصی در پیش الله مهربان هستند. پیش از پیغمبر ما کدام پیغمبر آمده؟ حضرت عیسی بود برادران. یعنی پیش از پیغمبر ما حضرت عیسی آمده بود و بعد حضرت عیسی پیغمبر خودمون آمد. بابا جان زن در رمضان حیض بیند، بعد رمضان روزای دوشنبه و پنجشنبه روزه گیرد، در جای قرضش می شود یا علاهیده روزه گیرد؟ نمی شود. همون چند روزی که از روزش خورده بود، یعنی در همون حالت حیض، البته روزه کسی میگیرد و روزش روزه حساب نمیخورد. همونها را بعد بگیم رمضان، روزای دوشنبه و پنجشنبه هم که روزه گیرد، انشالله قبوله. انسان هایی که در دیه زندگی میکنن، برای اونها به اذان و قامت خواندن درسته؟ نه، به اذان و به قامت
برای مردم شهر درسته، برای مردم دهه از آن قامت میگن. استاد خواهرم 2 سال میشود در خانه پدر و مادرم زندگی میکنند. شوهرش نه زنگ میزند نه نفقه روان میکنند. از چی سبب او را در روسیه دستگیر کردند و به مدت 12 سال زندان کردند. مادرش زنگ زده گفت که پسرم میگوید زن و فرزندم را نمیخواهم، با من در کار نیستم. استاد گوید ما چی کار کنیم؟ چی مصلحت میدید؟ اگه گپی مادر اینجا اعتبار نیست. اگر از دهن خودی هم مردک بشنوی که بگه مقصد زنک دیگر تو میتونی برای شوهر کنی، تو دیگر زنی من نیستی، زیرا من در اینجا مقصد این مدت دراز زندانی شدم، همینجا طلاق میشه و عیدش میپاید میره و شوهر میکنه. لیکن گپی بگه مادرش بیاره پدرش بیاره اعتبار نیست تا از دهن خودش نشنوی. بابای حاجی امام مسجد بعد خواندن نماز در حالت تسبیح یا دعا رویش را به طرف قوم نگرداند چی کنه؟ چی باکی نداره. اگر اصلا سنتش همینه که ما وقتی که باید تسبیح میگردانیم ذکرها را میکنیم باید رو به قبله بیستیم یا رو به قوم بیستیم، طرف قوم میگردیم تسبیح ها را میکنیم دعا میکنیم. اگر بعضی آدمی که پشت طرف قوم کنه و طرف قبله بیستد تسبیح را گویا و دعا کنم انشاءالله که خیلی خوب نیست و لیکن گویم که به یگان ضرر زیانی برای شما داشته باشد ندارد. شخصی که عائله دار نیست میتواند قربانی کند چون که میگویند درست نیست. نه میتواند، فرق نداره. برای دختری که شوهر نداره پول داره، بچه‌ای که زن نداره پول داره، میتونه که اینها قربانی کنند، هیچی باکی نداره. خب استاد میگویم بار اولی که ختم قرآن میکنی باید حتما صدقه کنی. آیا این درست است؟ خیلی صدقه برادر عزیز همه وقت درسته. ختم قرآن کردن به معنای که اگر نفری که قرآن تمام میکنه باید یا صدقه کنه یا پیش از آنی که میخواه قرآن ختم کنه یا صدقه کنه که همین کارش آسان شوه. انشاءالله درسته، هیچی باکی هم ندارد. خب بعد دفن میت تا 3 روز خاک سلام میروند. آیا همین چی معنی داره؟ این هم عادت مردم شده که نفری از ما میگذارد 3 روز سر قبرش میریم دعا میکنیم و بعد 3 روز دیگه مقصد به همین فراموشش میکنیم تا دیگر روزای عیده یا که کدام وقتی نباشد. این خیلی گپ نیست برادرای عزیز. برای مرده هامون اگر هر روز که رفته در حقشون دعا کنیم اجازت هیچی باکی نداره. خب استاد روزها بعد دفن میتشون در پیش قبر شیرینی میمانند. ما گرفته میخوریم، گناه هست؟ نه گناه نیست. اگر مثال همون نصرانی ها حقیقتا در پیش قبرهاشون تخم میمانند، شیرینی ها میمانند، اونا هم حلالند مگر همون یگان چیزی حرامی را که اگر گوشتی خوب باشد یا یگان مقصد نمو عرق مانند اوناش مثال نگیرین، اوناش ما بیسته. لیکن اینایش که مثال هست از حلال هایی که شما میبینین اونجا در خراکه میبرن به مقصدی که گویا که همون میخورده باشه، شما اونا را برای ضایع نشدن برین بخرینش، یگان باکی نداره. بابای حاجی من دهقانم، سگها به زمین رو میدرایند، زراعتی کاشتم را ویران میکنند. من همین سگها رو پرانم گناهگار، پرانی گناهگار میشه، بکشونم گناهگار میشه. سگها را که پاسبانی کنین مقصد از زمین تان بیرون کنین برادر عزیز. اگر کمان داشته باشی یک تیر طرف آسمان بزن تا که بگریزن، لیکن پراندن، دارو دادن، کشتن اینها در شما گناهگار میشی. بابا جان شخصی کم بضاعت، صغیره یا بیوه فطری روزه میدهد یا نه؟ نه، یک آدمی که کم بضاعت باشد، آدمی که شرایط ندارد خودش، او باید که صدقه فطر از مردم قبول کنه، نه اینکه مثال صدقه فطر بده. برای همین شما بیوه باشین، صغیره باشین و شما مقصد 25,000 سامانی در پشت نداشته باشین، شما صدقه فطر رتی خواهد عزیز، بلکه شما مستحقین، دیگرها باید برن شما را یاردم کنن. این چند مسئله بود که
برادرها و خواهرای عزیز من برای شما گفته گذاشتم. الله مهربان ایمانمون کامل، خاتمه اون بخیر، این ماه مبارک به همه ما و شما خیر نیک گردانه و الله هر جا باشین در پناه رحمتش نگهبانتان باشه. آمین یا رب العالمین.